نحمده و نصلی علی رسول الکریم، اما ما بعد. جناب محترم صلاح‌الدین ربانی وزیر خارجه دولت اسلامی افغانستان، جناب عبدالسلام رحیمی رئیس عمومی اداره امور افغانستان، جناب والی صاحب، جناب صاحب مراد علی خان معاون لودرسی افغانستان، جناب صاحب خالق رئیس ارکان حرب افغانستان، جناب صاحب قدمشاه قماندان فرقه 111، جناب بیگ صاحب سرپرست اداره ارگان‌های محل، اراکین وزارت داخله، جناب صاحبای محترم، علمای کرام، خواهرای عزیز، برادرای محترم، اولتر از همه توفیق پیشوای بشریت برتان ارائه میکنم. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. من نطق نوشته کرده بودم، نطق من یک طرف میمون، اما دلیل ببینید که نطق نوشته کرده بودم که به نطق نامده بودم. بنابراین بخوایم همون که شما از دل گپ زدین، امرایتان از دل گپ زدم. صحیح؟ نقطه اول ما امتنان است. به نمایندگی دولت و ملت افغانستان من میخوایم از هر پدر و مادر بدخشانی ابراز امتنان کنم. امروز در دورترین نقاط افغانستان اولاد رشید و شجاع این ولایت از حاکمیت ملی، از دین مبین اسلام و از ناموس ملی افغانستان دفاع میکنه. تشکر. خانه تان آباد. ننگرهار و بدخشان دو ولایت است که امروز در غم شریک هستند، اما زیادترین قربانی را دادند. تعداد بچهای ما که از ننگرهار شهید شدند تقریبا دو چند بدخشان هستند و بعد از او بدخشان مقام دوم دارد در قربانی و در شهادت. امروز من میخوایم بر روان پاک شهدای ما، مخصوصا شهدایی که امروز چند روز پیش در بدخشان و امروز در ننگرهار به جنت برین رسیدن، از خداوند جل شانه دعا کنم و این دعا را کنیم که خون بسته شد. دوم آمدم که تسلیت بتونم. من دلیلی که آمدم پیش هر کدامتان و معذرت میخوام که بالا نرسیدم، از خواهرها و برادرایی که در بالا ایستاده هستند که از 27 ولسوالی تشریف آوردین و سر چشمای ما آمدین. تشکر از هر کدام. افغان باید چشم به چشم شود. در این مدت کوتاه شما رنجایتان وقتی که من از صفایتان تیر می شدم بسیار با وضاحت گفتین، پیش از این که سخنگوی آخر ما سخنایتان به لفظ بگوید. من می خواهم هر کدامتان تسلیت بدم و از هر کدامتان تشکر کنم که از رای دراز آمدید. 1 ساعت و معذرت می خواهم که ناوقت رسیدیم. 1 ساعت به ما گفتن که باید پس کابل بریم. من گفتم من پس کابل رفتن نمیتونم، دور بزنیم. و میخوایم از پیلوتای بسیار شجاع ما تشکر کنم، چون واقعا ابر به اندازه زیاد بود که 35,000 فوت بالا هنوز هم دیده نمیشد. از برکت از اونا آمدیم. من میخوایم از اردوی ما ابراز امتنان کنم. خداوند داشته باشید. من به دسته برتان تلفن نکردم که تسلیت بگویم، چون من میخواستم در بینتان باشم. نه بوسه به پیغام میشه، نه تسلیت به تلفن. ما آمدم که هر کدامتان تسلیت بگویم و بگویم که سرقماندان آلایتان پشت دیوالای ارگ نیست، در مابین شماست. دیروز 5 بار مرا گفتن که خطر است، نرو.
ما گفتم وقتی که یک بچه و زن بدخشی در خطر باشه خون ما از خون از اینا کده بالاتر نیست. بنابراین یادسه غمناک است، اسفناک است، تکان دهنده است. من همه را تسلیت میتم و دلیل عمده که آمدم ایست که اوضاع را ما با هم ترازو کنیم. من از رئیس شورای ولایتی، از نماینده جامعه مدنی و مخصوصا از برادر ما که در آخر صحبت کرد از صمیم قلب تشکر میکنم. اینا چی را تشریح کردن؟ اینا میراث را که به من مانده تشریح کردن. امی میراث درست است یا نه؟ نه رئیس شورای ولایتی گله کردی، در حکایه گله کردی اما خوب کردی که گله کردی. گفتی وعده. من اول برتان میخوام تشریح کنم که چی شده، چی میشه تا بتانیم با هم به موازنه برسیم. اول 135 میلیون دلار در بودجه بر کسر میراث رسید. دنیا در حال فرار بود. قبول دارین یعنی؟ مخالفین طرحشانی بود که 5 تا 6 ولایت افغانستان سقوط بود. قراردادیا حاکم بودن. کسایی که کابل بانک به سقوط مواجه کرده بودن با آزادی میگشت. درست شده؟ و مردم شک داشتن که افغانا آیا قابلیت از این دارن که یک حکومت را جور کنن که از وحدت نمایندگی کنن. در نفاق این مملکت اداره کرده میتونست. از این خاطر اگر چیز وقت گرفته محکم آمده. در اتفاق و وحدت ما باید شک نباشه. از وحدت همه چیز میاد، از نفاق هیچ چیز نمیاد. 200 سال آخره ببینیم کل بی‌امنی افغانستان، شکست خورد افغانستان، عقب ماندگی افغانستان محصول بی اتفاقی قشر سیاسی افغانستان نبود. امروز این حکومتتان امید از برتان ثابت کرده باشه که رئیس جمهورتان قطعا آرزوی شخصی نداره، میخواه بر جانشین خود یک میراث بانه که او مملکت ثابت، مملکت با رفاه و مملکت با امنیت باشه. ما باید فضای پذیرش یکی دیگره، فضای تحمل یکی دیگره داشته باشیم. این بدون از این که حوصله سیاسی داشته باشیم، بدون از این که هدفمند باشین، بدون از این که توجه داشته باشین که مشکلات به چی شکل حل میکنین و پیشرفت نمید. خواهرها برادر، میخواین قصه امان الله خان و داود خان تکرار شد؟ آیا یکیتان میخواین به سرعت حرکت کنیم که موجب سقوط شد؟ یک تعادل بین تحول و تداوم بکار است. من از این خاطر نمیگم، من کل زندگیم در خدمت شماست. مرا جوالی، مرا دکاندار، مرا شاگرد مکتب، معلم، پلیس، غیره و غیره بریم رای داد. دولت ما به اساس عدالت محمدی، به اساس حکم قانون اساسی رئیس جمهور خادم شماست. من مسئول هستم به هر کدامتان که به من یا به دکتر صاحب عبدالله رای دادین این حکومت ایجاد کردیم. اما میراث را که مانده باید به صورت واقعی بینانه تشریح کنیم. این میراث در یک روز از بین نمیره. منم میخوام دفاع کنم. چی به دست آوردیم؟ اول موقعیت افغانستان در دنیا دوباره تثبیت شد. قبول دارین یا ندارین؟ این استقبال را که امروز دنیا از افغانستان کرد
و میکنن. نتیجه زحمت شبانه روزی. اگر دنیا را جمع نمیکردیم این سرکاره که میگه همین کل مالی بدخشان چند میشه؟ 5 کیلومتر سرک پوره میکن. هر بند برقه که میخواید امکاناتش از کجا میاد؟ مادر خودتان میگین ثروت ضایع میشه. بنابراین من مجبور بودم دنیا را جمع کنم. دنیا جمع شده، امکانات 3 ساله اردوی پلیس ملی امنیت ملی فراهم شد. از این جنات سبب پرسان کنید 1 هفته تیل داری؟ بنابراین ضرور بود که پس سر وضعیت افغانستان یک غور شود. این غور با وجود آمده انال نقاط رک میگن لیوا ایجاد شد. مصرف یک لیوا رو میفهم، مصرف یک قل اردو رو میفهم. ما مردم باید واقع بینانه امره که دیگه صحبت کنیم. امروز تمام قوای امنیتی متاسفانه وابستگی داره به کمک بین‌المللی و کمک بین‌المللی پس مدیریت میخواد. هر شنبه من قراردادها رو بررسی میکنم 3 ساعت 4 ساعت یا اینا. جناب دکتر سبب لامپالی مشکل میباشه. دلیلش چیست؟ از خاطری که صدها میلیون دلار در این قراردادها غیب شد. شفافیت میخواین، شفافیت مدیریت میخواین. انال از پولی که از این قراردادها صرفه‌جویی میشه انشالله تعالی لیوایتان در زودترین فرصت تمویل میشه. ماش معلم بسته به ایست که پس مملکت تولیدی بسازیم. ما 14 سال معلمی کردیم. از این چوکیم که برایم امیدی میست که پس در صف شما خواهرها بیایم معلمی کنم. اما بدون از اینکه مملکت از ثروتمند بسازیم پول از کجا میاد؟ بنان ضرور است که اقتصاد مملکت به حرکت بندازیم. قاضی صاحب ایجا شیشتن پرسان کنید. بار اول است که در ریاست جمهوری قاضی های مرافع 34 ولایت خواسته شدن، شخصا ما امرشان صحبت کردیم. در قضا مشکل داره، مشکل جدی داره. قاضی صاحب برد میگه از بهترین قاضی هست. اما اصلاحات به این نمیشه که آدم تنها دور کنه. اصلاحات ایره میخواه که قسمی که شما میگین کادرهای اصولی به وجود بیاد. کادرهایی که مثل جوانای تحصیل یافته بدخشان، وطن پرست باشن، متعهد باشن و اصولی فکر کنن. متاسفانه فساد در جوانای ما، باز جوانای ما نسل‌های گذشته را براءت دادن از فسادشون. اگر اونا به افغانی میگرفتن، اینا بدبختانه در دلار و در فیصدی میگرفتن. از بیکاری نیست با خدا. این مردم 5 نسل خدا خوردن و خواهر هر چیز یک اندازه داره. از بیکاری نیست، از بیپرسانی بود. پرسان باشه این چیزها با وجود نمیه، اما پرسان ایجاده بررسی میکنه. اینا میم سر بدخشان و باز سر وضع عمومی امنیتی. نقطه اول ایست که ما 2 تصویر بدخشان داریم. یکی او بدخشانه که شما و ما میخواین، یکی او بدخشانه که مغرضین میخواین تولید کنن. امرای رئیس جمهور چین اولین سخنای ما سر کوریدور واخان بود. شورای ابریشم زیر کار است. هیئت چینایی در این هفته میآید. انشالله تعالی این یک آرزوی عمومی ملت افغانستان است که برآورده شود که از هرات تا واخان ما بتانیم خط مستقیم داشته باشیم و باز رای ابریشم زنده کنیم. ما شما را فراموش نکردیم مگر رای ابریشم در یک روز ایجاد نمیشه. انال باید این میفهمین
من میخوایم خاصتا از مردم واخان و شغنان ابراز امتنان کنم. 38 سال پیش دو جوان که هیچ چیز نداشتن و هیچ کس نمیشناختشون از یک طیاره در شغنان تا شدن. 5 روز مردم در سر خانه بام خود نان دادنشان، چای دادنشان، امرایشان گشتن. او دو جوان خانم و ما بودیم. امروز آمدیم که پس از پیشتان تشکر کنیم. بدخشان محمود که برتان گفته بودم باید مرکز ترانزیت بین المللی شود، مرکز تولید معادن حقوقی شود، مرکز تولید برق و انرژی باشه. این حرفا را ما شما قبول داریم و هدف ما است که نمینا پیاده شد. اینا میم سر مشکلات. مشکل اولی است با عرض نهایت معذرت که اداره بدخشان اداره مفید نبود. اداره مفیدی را نمیگن که 4 نفر همه چیز انحصار کنن و باز بگوین از یک کتله عظیم نمایندگی میکن. علمای کرام از جوان هستن، خانم هستن، جامعه مدنی است. این کتله قهرمان پرور است. بیاین که برای همه بدخشیا در حکومت حق بتیم. دلیل تأخیری بود که کابینه باید تشکیل میشد. بدون از این من نمیتونم ولایت به ولایت کل چیز اصلاح کنم. انشالله تعالی امروز کابینه از طرف پارلمان رایج داده میشه، به زودی ممکنه میاییم سر اصلاحات بنیادی حکومت داریم. ما ضرورت به تحلیل ندارم، در چینه شما عین است. پس شما را میشانیم تحلیل میکنیم. چیزی که شما میفهمین 100 متخصص نمیفهمن. درست است یعنی؟ بنابراین چشمه معلومات خودتان هستین، پس سر اصلاحات به نتیجه میرسیم. موضوع دوم آمدیم سر امنیت. بدامنی در بدخشان 4 عامل داره. عامل اول شما پیشتر گفتید، بزرگ ما گفت امنیت بدخشان در سالهای گذشته مردم بدخشان حفظ کردن. بازم من از پیشتان تشکر میکنم. جایی که مردم اتحاد دارن و مردم مغرض داخل نمیشن امنیت هست. بنابراین یک عامل بد امنیتی اقتصاد جرمی است. ثروت بدخشان بدبختانه سوء استفاده میشه از پیشش که موجب بد امنی شد. عامل دوم بدامنی افراد مسلح غیر مسئول است. تهدید میکنن، سر میبرن، اما در سر بریدن یکی دیگر، در کشتن یکی دیگر خود بنای ستون جامعه را ضعیف میسازن. وقتی که ما خود در رقابت باشیم دیگه سوء استفاده میکنیم. عامل سوم عامل شورشی است. عامل چهارم که از همه قدم مهمتر شده بدبختانه توریست است. ما تصویر ما از بدخشانی است که باید آسیای شرقی، جنوبی، مرکزی و غربی را با هم وصل کنیم. تصویر از اونایی است که از بدخشان شرقی یک پایگاه تروریسم بین المللی را بسازیم. این سر بریدن آخر موجب سقوط دولت نمیشه خراب برد. ایمان مردم افغانستان اقدر ضعیف نیست که اگر کس اولاد ما را سر بره فکر میکنن ما سر خم میکنیم. استاد شهید ربانی به کس سر خم کرد؟ در طول تاریخ افغانا آیا تابع شدن؟ اسکندر در این خاک شکست خورد. بنابراین هدفشان چیست؟
هدفشان نیست که در روحیه ما خلل بیارن. هدفی نیست. اینا میفهمن که ما را سقوط دادن نمیتون. 6 ماه پیش او توقع را داشتن از جهت اقدامات بسیار شجاعانه اردوی ملی، پلیس ملی و امنیت ملی باقی رفتن. در هلمند جناب صاحب خالقان چیشتن قوای مسلحتان پیش قدم شدن، از بی سابقه ترین عملیات انجام داد. جناب صاحب مرادعلی تشریف دارن، جناب صاحب قدم شاخن. بنابراین اینا میخواین روحی ما را ضعیف کنن. انال مخصوصا علمای کرام ما ضرورت داریم. این مردم امرای ما چی سر و کار داره؟ القاعده را ما امرش چی کردیم؟ چینایی را که امرای دولت خود مشکل داره در افغانستان چی مشکل شد؟ یا دگاه امروز میخواین بدخشان، مخصوصا بدخشان شرقی را یک نقطه خطر بر تمام دنیا بکن. وزیر صاحب خارجه شیشتن از تمام دیپلماتای ما را آمرشان هستن. هدف ماییست و دلیلی که در 6 ماه مناسبات خارجی زیاد وقت مرا گرفت از خاطر عزیز که کل اجماع سیاسی منطقه را جور کنیم که این خطر برای کل است. اما از این قدر زیادتر ما اجماع داخلی کار داریم. امروز حادثه وحشتناک ننگرهار کی ابراز مسئولیت کرد؟ طالب ابراز مسئولیت نکرد، داعش ابراز مسئولیت کرد. حادثه اسفناک بدخشان میفهم توریستای بین‌المللی مسئول هستند. از او خاطر مسئله علمای کرام سر تمام ملت افغانستان صدا میکنم که در یک صفحه واحد ملی استاد شویم. همه مردم بیاین یک جهاد ملی را شروع کنیم. بدون ازی این مردم ما را میخواین تباه کنن. این مردم ما نیستن. هر کسی که ما امرای ما اختلاف سیاسی داره و افغان است باید در صف افغان استاد شد. از او خاطر سر تمام طالبان صدا میکنم که امروز روز انتخابتان آمده. اگر افغان هستین و باور به اسلام دارین بیاین در صف واحد دولتتان استاد شد. اگر عامل نفوذ خارجی استین امرایشان استاد شوین، از علما فتوا میگیریم و این ملت باز میفهمه که امرای خائنین به این ملت چی رقم رفتار کن. اینی انتخاب بنیادی ماست. در بخش قوای مسلم اول بازم من میخوایم از شما باعث پدر کلانه که اولادتان به این یونیفرم شریف تقدیم کردین ابراز امتنان کن. نکته دوم برتان اطمینان میتون در شجاعت سرباز افغان کس شک نداشته باشه. کاری را انجام میتن که 100 ماشین طیاره از بالا انجام نمیتن. مشکل در چیست؟ مشکل در ایست که روابط در داخل قوای امنیتی ما داخل شد. من میخوایم برتان بگویم ما قوای امنیتی را میخوایم که مسلکی باشه، ملی باشه و با قواعد اسلامی که مجهز است مجهزتر باشه. بیاین اردو را، پلیس، امنیت ملی را از سیاست های خرد و ریزه بکشین. به صورت اصولی سر از اینا اعتبار کنین، ببینین که چه قهرمانی ها را انجام خواهد داد. روزی که یک نفر در اردوی ملی، در پلیس ملی، در امنیت ملی داخل شد، پرسانش نکنین که از کدام قوم است، کدام زبان افغان صحبت میکنه. بگوینش بچه رشید افغانستان، دختر با عفت افغان هستی، تا ریاست جمهوری پیشرفته میتونی.
به شرطی که مردم انتخابت کنن. یک پست من انتخابی است، پستای کل از اینا انتصابی است. و در این بخش من میخوایم بازم تکرار کنم که با وجود غمی که ما شما همه مشترکاً داریم، باعث سرقماندان اعلی قوای افغانستان ما سر قوای امنیتی ما افتخار میکنم. هر کسی که اشتباه کرده باشه راههای اصولی تحقیق وجود داره. قانون اساسی هر نفر بیگناه میدانه تا گناهش ثابت شده باشه. ما هدایت دادیم که منطقه قماندان کندک بوده، دگاه بودن، از طرف مقامات موجه بررسی شد. اگر حاکمیت قانون میخواهیم باید پیش از وقت قضاوت نکنیم. حادثه شهید فرخنده یادتان است؟ کسایی که قضاوت غلط کردن، یک دختری را که قاری قرآن بود به فجیع ترین حالت به قتل رساند. مثل که رئیس شورای علما گفت وقتی که یک مسلمان، یک انسان کشته میشه عرش عظیم میلرزه. از این جهت ضرورت است که در قسمت گناه سلسله تحقیقات باشه. اما ما میخوایم در قسمت تقدیر صحبت کنم. یک قسمت از سربازای ما، از بریدملای ما قهرمانی بسیار زیاد کردن. ما هدایت دادیم که لیست از اینا تهیه شود و اینا تقدیر شود تا هر کسی که از این خاک دفاع میکنه به صورت اساسی مورد توجه قرار بگیره. مسائل دیگر گفتین، مسائل انکشافی است، مسائل تعلیم تربیه است. خبر خوش و خبر بد. خبر خوش ده است که امکانات فراهم کردیم. خبر بد است که دستگاه دولت تنها در ولایت اصلاح نمیخواد. وزارت ها مشکلات جدی دارند. من مجبور هستم در پروگرام سازی قسم امرایشان پیش برم که منابع استفاده شد. اکثریت وزارت های ما پولی را که در 13 سال داشتن مصرف کرده نتونستن. اکثریت ولایت های ما نتونستن در حضور بزرگ خارجی ها که در اینجا وجود داشتن 6 پروژه حیاتی را به انجام برسن. این ضرورت با پلانگذاری داره. ما نمیگم که صبر دراز بکشیم، اما با هم کار میکنیم تا خواسته های مشروع مردم بدخشان و کلش مشروع است. ما خواسته اینا مشروع نشد. به صورت اساسی، اصولی و تدریجی عمل شد. بازم میخوایم که بر روی پاک شهدای ما درود بفرستیم. میخوایم از شجاعت همتان، از وطن پرستیتان ابراز امتنان کنم. از خواهرای ما میخوایم خاصا تشکر کنم. بدخشان یکی از ولایت بسیار کم است که مشکل زن تعلیم یافته دارد. به این معنی که امروز تعداد تعلیم یافته زن از مقدار کاری که وجود داره زیادتر است. این مسئله باید حل شود و انشالله تعالی حلش میکنیم. اما از توجه هر کدامتان به تربیه اولاد وطن، به تربیه خود، به سرمایه‌گذاریتان ابراز امتنان میکنیم. انشالله افغانستان را خواد دیدین که دایی زن بدخشی درخشش کنه و امید است که در آینده بسیار دور نه یکی از ایتان پالوی ربانی صاحب در کابینه افغانستان حضور داشته باشید. مرا خود دیدین وعده خود ایفا کردم، 4 زن به کابینه آوردم. امید است امروز پارلمان رای بتیشان، زمینه برتان فراهم میشه. انشالله تعالی در نقش تغییر زنای افغانستان قدمای اساسی و اصولی بگذاریم و باز هم از همه تشکر میکنم. تل دیوی افغانستان، زنده باد افغانستان.